جان پرور، بیا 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 بیا، چا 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 یک دم ای دختر کوهستان، یک دم ای کوری بی سامان، بازا نغمه خوان و دست افشان، بیا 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 بیا، چا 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 من آهنگ صحرا میخواهم، من از تو نغمه ها میخواهم، من آواز تو را میخواهم، بیا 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 بیا. خب امروز میخواستم یه خورده درباره هم این آهنگ هم درباره شاعر جوان عباس مهرپویا صحبت کنم خدمت شما شود. این آهنگ صحرا خیلی که از آهنگ‌های بسیار زیبایی است که ایشون خونده، ولی که زیاد نمیشنویدش. نمیدونم چرا، چون اصلا آهنگم ایرانی نیست، آهنگش خارجی هست و آهنگ چاچا هست
توی شاعرش از کریم فکور، اینو میدونم. آهنگسازش نمیدونم فنی اسمشه، فانی اسمشه، نمیدونم این کی بوده، چون میدونم توی آلمانی لغت فنی هستش به اسم کوچیک هست، اسم کوچیکی حتی دختر بیشتر هست. نمیدونم، به هر صورت اون نمیدونم آهنگسازش کی بوده، ولی آهنگ زیبایی هست، آهنگ چاچا هست و آقای عباس مهرپویا خوندنش. نوازنده گیتارش خود آقای مهرپویا نبود، یعنی من همیشه ترجمه میکردم، گفتم چرا خیلی سبک غربی و سبک جاز و اینا رو خوب میزنه، چون خود مهرپویا تو آهنگای دیگه‌اش ندیدم بتونه مثلا سبک جاز رو خیلی عالی بزنه. میزد گیتار خیلی زیبایی میزد، ولی کن این یه چیز دیگه بود. و من تازگی فهمیدم که اصلا گیتاریستش ایرانی نبوده، آقای بوده به نام اروین موره از آلمان که رهبر ارکستر بوده. و اگر برید توی مثلا تاریخچه‌اش نگاه کنید، ایشون چندین آهنگ از آقای مهرپویا رو رهبری ارکستر بوده و گیتار هم باش زده، و همچنین برای ویگن، یعنی مثلا آهنگ لالایو که آقای ویگن میزد، اونم آقای اروین موره زده بود و من دقیقا اسپلینگ اسمشون نمیدونم، اروین موره چیزی می‌نویسن توی آلمانی. و خدمت شما که آقای عباس مهرپویا تو ایران کلاس داشت، کلاس گیتار داشت و یادم من جلوی این چیزش کلاسش که میگذشتم، هیچ وقت نرفتم کلاس گیتار نرفتم من ایران، و که جلوش میگذشتم دو تا گیتار برقی گذاشته بود، ایشون اولین کسی بود که گیتار برقی آورد تو ایران. بعدش هم یه سیتار گذاشته بود اونجا و خلاصه وقتی رفته بود هند که از رابی شانکار سیتار یاد گرفته بود. ایشون از یه استاد عربم اود یاد گرفته بود، یعنی سازایی که میزد لااقل یه مدار سازای ضربی هم بلد بود بزنه. ایشون از آفریقا رفته بود سازای ضربی آورده بود و آدم خیلی کنجکاوی بود و آهنگای خوبی درست کرده بود و این آهنگو من خیلی دوست دارم. ایشون فکر کنم 1306 شمسی دنیا آمدن و در 64 سالگی فوت کردن. من یه دفعه توی خیابون سابق گفتیم شاعر ما ایران بودیم، ایشون رو دیدم، آدم قد بلند و تیره صورتی بود. ایشون اهل تهرون بود، بچه تهرون بود و خانواده‌اش هم اصلا تهرونی بودن، از تهرونی های اصیل بودن. به هر صورت من ایشون قبلا یه آهنگ ساز غمگین رو زدم چندین سال پیش، ولی دوستان درخواست کردن، گفتن از مهرپویا یه آهنگی بزن و این آهنگ رو به جا دیدم چون کم خونده شده، کم زده شده، کم شنفته شده باید بگم، و فکر کنم آهنگ خوبیه اگه دوستان خواستن یاد بگیرن. من آکوردا رو نوشتم توی دی ماینر نوشتم، ولی در حقیقت تو سی ماینر هست. توی دی ماینر نوشتم چون این گیتار ما یه نوت پایین کوک کردم، به هر صورت واسه همین. و حالا یه خودم توضیح میدم دربارش. آکورد اینطور میشه: از دی ماینر اگه بزنیم میریم A7، بعد به جی ماینر، بعد دوباره به A7، بعد به دی ماینر. یه جاش میجر میشه، اونجا میگه من آهنگ صحرا میخواهم، از دی به A7 میریم اینطوری. من از تو نغمه ها میخوام، و میگیم یه بی ماینر میزنیم، بیس رو نگه میداریم دی اینطوری. من آهنگ صحرا میخوام، من از تو نغمه ها میخوام، من آوای تو را میخوام، بیا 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 بیا. بعد اینجا بیا تا دی بیا. اصلا نمیخوام ملودیشو بدیم دیگه، اون سخته خورده. باید من خودم تقلید نمی کنم، خودم یه چیزی بلوز باش زدم، یه خورده چیزایی اومدم. به هر صورت این آهنگ به نظر من آهنگ خوبی است، اگه دوستان دوست داشتن یاد بگیرن. آهنگ خیلی ریتمیک و قشنگی است و
آقای اروین موره هم گیتارش رو زده بود. همونطور که گفتم شاعرش کریم فکور بود و خواننده عباس مهرپویا. ایشون معلم آقای داوود بهبودی هم بود که البته چندین شاگرد زیر دستش گیتار یاد گرفتم، نمیدونم دقیقا کیا، ولی اغلب گیتاریستای خوب ایران شاگردای آقای مهرپویا بودن. ایشون اولین کسی بود که گیتار برقی میزد تو ایران. بر صورت معلم خیلی خوبی بود، اینطور شنفتم که خیلی معلم خوبی بوده و شاگردای مثلا 3 تا شاگرداش که تربیت شده بودن گیتار هر سه مثلا بند داشتن تو ایران. یکیش آقای بهبودی بود، 2 تاش نه کوروش احمدی، نمیدونم از اون یاد گرفته یا نه، مطمئن نیستم، ولی کن گیتاریستای خیلی خوبی تربیت کرد تو ایران و یادش بخیر و روحش شاد. خدا نگهدارت.